وبركاته. دیگه بعد سوال دان و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دیگه بعد سوال دان که ما از ملاها کیه گوش بکنیم؟ والله ما حیران هستیم که نخو ملا باشه و هجرت نکنه. عربکش ها هجرت کردن، ترانشیت ها هجرت کردن. کسایی که از نادانی خوک و سگ و اسب و خر برای یهود و نصارا نگاه میکردن هجرت کردن. الحمدلله. و این ملاهای پنجشنبه خور هجرت نمیکنن. اینا والله علم اینا نگاه کردن. کسایی که در حکومت داخل شدگی هستن اینا ملا نیستن، اینا مرتدین هستن. کسایی که در حکومت داخل شدن و پیش از نام الله و رسول نام رئیس جمهور را میگن، شش خط نام او است، جناب خالی و جناب گالی و بنیادگذاری اساسگذاری وحدت ملت فلان. اینها همه عسکری طاغوت هستند. هر کسی که از سخن اینها گوش میکنه اگر نسلی نورس باشه باور میکنه که واقعا نمی پرزیدنتی که حاضره هست این بنیادگذار صلح و وحدت است و پیشوای ملت است. اینها طاغوت که باید او را تکفیر بکنن و مردم از او بر حذر بدارن، برعکس او را چی میکنن؟ تعریف و توصیف میکنن و مردم زودتر و بیشتر با اونها تشویق میشوند. در حقیقت این پیشوای ملت نیست، پیشاب ملت است و اساسگذار کفر و شرک و بدعت است. این ملاهایی که از این حق دعوت نمیکنن و سوی حق مردم دعوت نمیکنن، اینها در روز قیامت لجام‌های آتشین برای اینها زده میشه و لجام آتشین به دهانهای اینها زده میشه. والله بسیار حال بد داره کسایی که میدونن و نمیگن. زیاد هستن. بعضی مولوی ها هستن. مولوی محمود یک کلابی مرتد هستن، در پاکستان درس خوند و مردم واسه دموکراتی دعوت میکنن و یعنی از کلاب هست. اصلا مقصدی من نیست که برادرای کلاب چی باشن. از کلاب هست. محمود در پاکستان خواندگی است، برادراش هم کگیبی بودن نیخوان و خودش هم رفت فی الحال در صف کفار هست. مردم واسه کفر شرک و دموکراتی دعوت میکنن. الله لعنتش بکنه و خار ذلش بگردونه. از اینها هم شما چی باشین؟ بر حذر باشین. اینها کافرای قانونی هستن. ما هیچ کسی را نمیشناسیم که شما با او باور بکنید و از او گوش بکنید. والله تنها مجاهدین هستن، موحدین هستن که مردم با سوی حق، با سوی حقیقت دعوت میکنن.